درود بر شما. به قسمت 8 آموزش انگلیسی برای بزرگسالان و سالمندان خوش اومدید. تو این قسمت یاد میگیریم چجوری خودمون رو توصیف کنیم و راجع به خودمون توضیح بدیم. لطفاً یادتون نره کامنت بذارین دوست دارین چه کلمه ها یا جمله هایی رو یاد بگیرین و من قسمت 12 این برنامه رو اختصاص میدم به آموزش کلمات و جمله های درخواستی شما. یاد گرفته بودیم قبلا چطوری بگیم من هستم. I am یا آمیانش I'm. اگه بخوایم خودمون رو معرفی کنیم میگیم I am بعد اسممون رو میگیم یا I'm بعد اسممون رو میگیم. مثلا میتونیم بگیم I'm بتول، I'm مهناز، I'm ندا. کنم همه آشنایی با این کلمه داریم. وقتی میگیم درود بر شما میگیم hello hello hello. یا اگه بخوایم خیلی عامیانه صحبت کنیم میگیم hi hi. پس وقتی تازه با یه نفر آشنا میشیم و میخوایم خودمون رو معرفی کنیم میگیم hello I'm بعد اسممون رو میگیم. مثلا میتونیم بگیم hello I'm مرسانا. hi I'm طاهره. hi I'm سانیا. پس میگیم hi I'm و بعد اسممون رو میگیم. وقتی راجع به خودمون صحبت میکنیم بعضی وقتا حال حاضرمون رو میگیم. مثلا میگیم من خوشحالم. خوشحال میشه happy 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 happy. من خوشحال هستم. I'm happy I'm happy I'm happy I'm happy. ناراحت میشه sad sad sad. من ناراحت هستم. I'm sad I'm sad I'm sad I'm sad. گشنه hungry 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 hungry. من گشنه هستم. I'm hungry I'm hungry I'm hungry I'm hungry. تشنه thirsty thirsty thirsty. توجه کنین حرف اولش که سه هست سه نقطه است. این سه نقطه تلفظش باید با سه دندون فرق داشته باشه. مثل عربا که سه نقطه رو وقتی تلفظ میکنن زبون رو میذارن بین دوتا دندونای بالا و پایین و میگن ث ث با سه فرق داره. گوش بدین ث س س thirsty thirsty thirsty. من تشنه هستم. I'm thirsty I'm thirsty I'm thirsty I'm thirsty. مریض sick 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 sick. من مریضم. I'm sick I'm sick I'm sick I'm sick. سالم یا سلامت healthy healthy healthy. توجه کنین سهش دوباره سه نقطه است. healthy healthy healthy. من سلامت هستم. I'm healthy I'm healthy I'm healthy I'm healthy I'm healthy. وقتی بخوایم دو تا جمله رو به هم دیگه وصل کنیم تو فارسی میگیم و. تو انگلیسی میشه and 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 and. مثلا این دو جمله
من سالم هستم و من خوشحال هستم رو اگه بخوایم وصل کنیم میگیم I'm happy and healthy. I'm happy and healthy. I'm happy and healthy. I'm happy and healthy. I'm رو لازم نیست دوبار بگیم به خاطر اینکه داریم دو تا صفت رو به یک نفر که خودمون هستیم میچسبونیم. پس یه بار میگیم من هستم، بعد میگیم سالم و خوشحال. I'm happy and healthy. I'm happy and healthy. I'm happy and healthy. یا میتونیم بگیم من مریض و ناراحت هستم. I'm sick and sad. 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 اگه بخوایم بگیم پس یا به خاطر همین، به این دلیل، انگلیسیش میشه so. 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 این سوال یادتون میاد؟ What are you doing? What are you doing? داری چی کار میکنی؟ What are you doing? جواب میدین من گشنمه پس دارم غذا میپزم. اینجا دو تا جمله کاملا جدا رو به هم دیگه وصل میکنیم. پس هر دوبارش میگیم که I'm، به خاطر اینکه تو فارسی دو تا فعل جدا داره استفاده میشه. گشنه هستم، غذا میپزم. من گرسنه هستم، پس دارم غذا میپزم. دو تا جمله با پس به هم دیگه وصل شدن. تو انگلیسی میشه I'm hungry, so I'm cooking food. I'm hungry, so I'm cooking food. I'm hungry, so I'm cooking food. What are you doing? I'm hungry, so I'm cooking food. What are you doing? من تشنمه پس دارم آب می نوشم. I'm thirsty, so I'm drinking water. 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 الان یاد میگیریم راجع به چند تا شغل حرف بزنیم. کلمه شغل به انگلیسی میشه job. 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 ولی توی انگلیسی وقتی میخوایم بگیم من دکتر هستم، باید بگیم من یک دکتر هستم. برای اینکه بگیم یک، شماره یک رو استفاده نمی کنیم. تو انگلیسی حرف اول الفبا که A هست رو استفاده میکنن. ولی وقتی میخواد منظور یک رو بده تلفظ میشه ا. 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 پس وقتی میخوایم بگیم من یک دکتر هستم میگیم I'm a doctor. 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 من یک معلم هستم. معلم میشه teacher. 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 I'm a teacher. I'm a teacher. I'm a teacher. تو انگلیسی دانشجو و دانش آموز یک کلمه است. student. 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 I'm a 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 student. پرستار nurse. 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 من یک پرستار هستم. I'm a nurse. I'm a nurse. I'm a nurse. I'm a nurse. دندان پزشک dentist. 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 I'm a dentist. من یک دندان پزشک هستم.
I'm a dentist. I'm a dentist. I'm a dentist. اگه بخوایم بگیم من زود اومدم یا زود رسیدم early. Early. I'm early. I'm early. I'm early. I'm early. I'm early. من دیر رسیدم. I'm late. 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 I'm late. I'm late. I'm late. متاسفم یا معذرت میخوام. Sorry. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. اگه بخواین بگین من متاسفم من دیر رسیدم یا ببخشید دیرم شد میگین I'm sorry I'm late. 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 در قسمت بعدی یاد میگیریم راجع به دوم شخص صحبت کنیم. بدرود.